قرآن دلها رو زنده میکنه، از دل مردگی، افسردگی، عقب رفت نجات میده. این قرآنی که شما تلاوت میکنید کتاب هدایت است. ان هذا القرآن یهدی للتی هی اقوم. همه به هدایت احتیاج داریم. کتاب ذکر است، ضد غفلت و مزیل غفلت. فرمود ولقد یسرنا القرآن للذکر فهل من مدکر. قرآن کتاب انذار است و اوحی الی هذا القرآن لانذرکم به. احتیاج داریم به انذار، توجه بدن ما رو به خطراتی که تهدید میکند آحاد بشر رو، چه در این نشأه چه در نشأه بعد که زندگی حقیقی است.